سلام بچه ها، امروز با یه ویدیو متفاوت اومدم پیشتون. حدود 3 هفته پیش توی 15 دسامبر یه دونه هوش مصنوعی به اسم ChatGPT ورژن 3 معرفی شد. خب قبلا هم بود، این ورژن 3ش هستش و خیلی هم سر و صدا کرد و امروز میخوایم ببینیم که این ChatGPT چی هستش، چه قابلیت هایی داره، چه کارهایی از دستش برمیاد، آیا میتونه خطرناک باشه و جایگزین برخی شغل ها بشه یا نه. خب ChatGPT از یک هوش مصنوعی Artificial Intelligence ساخته شده به اسم Language Model که یه نرم افزاریه که کارش نقل، فهم، درک و بررسی زبان انسان هستش و تولید محتوا به همون زبان. اینطوری کار میکنه که یه متن خیلی زیادی رو میدی بهش، بررسی میکنه، الگوهاشو میشناسه، قوانین جمله بندی ها رو میشناسه و یاد میگیره از این متن. بعد در مورد مثلا همون متن اگه ازش سوال بپرسی میگه مثلا یه متن انگلیسی ادبی بهش بدی، گرامر رو میتونه یاد بگیره. دوباره بهش مثلا متن بدی با توجه به چیزی که از متن‌های قبلی یاد گرفته میتونه متن جدید رو بررسی کنه، بگه مثلا یه مشکل گرامری داره یا نه. اصلا برای همینه که میگن نسل بعد ChatGPT که قراره بیاد، ورژن 4ش قراره خیلی خفن باشه، خیلی کار رو بتونه انجام بده، از انسان هم خیلی خیلی باهوش‌تر قراره باشه. چرا؟ چون در حال حاضر تعداد متنی که در حافظه خودش داره ازش یاد گرفته، الگو برداری کرده، حدود 10 میلیارد مثلا کلمه هستش. قراره ورژن بعدیش 150 اگه اشتباه نکنم تریلیون کلمه باشه یا متن باشه. خب این به این معنیه که چند ده برابر قراره باهوشتر بشه این هوش مصنوعی که داریم. ولی خب در حال حاضر این هوش مصنوعی هم مثل بقیه هوش مصنوعی ها، مثل الکسا، سیری یا هوش مصنوعی دیگه که توی بازار هستش، یه سری محدودیت ها داره و ممکنه یه سری جوابا رو اشتباه بهتون بگه. برای همینه که میگم برای یادگیری از این ChatGPT استفاده نکنید. مثلا یادگیری کد، چون کدم میتونه بنویسه، یه بخشی داره تو الگوریتم خودش اسمش کودکس اگه اشتباه نکنم که میتونه کد رو درک کنه، کد بنویسه بر اساس چیزی که توی الگوریتمش داره. و همچنین نمیتونیم از این ChatGPT به عنوان یه منبع استفاده کنیم. مثلا یه سوالی ازش بپرسیم، یه سوال علمی، یه جوابی بگیریم و اون جواب رو مثلا توی مقالمون بیاریم، رفرنس بدیم که اینو ChatGPT گفته. اصلا این کارو نمیتونیم انجام بدیم چون قابل اعتماد نیستش. اما سوالی که پیش میاد که خیلی هم میپرسن، آیا این ChatGPT میتونه مثلا شغلهایی مثل برنامه نویس، مترجم و اینا رو به خطر بندازه؟ در حال حاضر جواب نه هستش، چون نمیتونه همه کارهایی که یه برنامه نویس یا یه مترجم انجام میده یا ادیتور اونا رو انجام بده و خیلی محدودیت زیادی داره. ولی خب تو آینده نمیشه گفت، شاید این کار رو بتونه بکنه که امیدوارم این اتفاق نیفته. قبل اینکه بریم بخش بعدی هم بگم که ورژنی که توی 15 دسامبر معرفی شده بود نسبت به الان که 12 ژانویه هستش خیلی قوی تر بود، به خاطر اینکه مردم اومدن یه سری سوالایی پرسیدن که مربوط به مثلا بخشای نظامی میشد، بخشای که مثلا خط قرمز حساب میشد، اینا رو پرسیدن و ChatGPT داشت به اونها جواب میداد. شرکت اوپن ای آی مجبور شد بیاد یه سری محدودیت ها بذاره و قدرت ChatGPT رو بیاره پایین. الان یه سری سوال ها رو دیگه نمیشه ازش پرسید، مثلا بپرسیم یه جواب غیر مرتبط بهت میده. برای همین میگم که الان نسبت به 15 دسامبر ضعیف‌تره، ولی با این حال خیلی کارا میتونه انجام بده. عملی الان میریم نشونتون میدیم که چه کاری از دستش بر میاد. این نکته رو بگم که چون خلاقیت ذهن انسانو نداره، مثلا اگه یه برنامه‌نویس بتونه یه تابعی رو توی 3 خط بنویسه با خلاقیت خودش، ممکنه ChatGPT این تابع رو مثلا توی 20 خط بنویسه، چون بر اساس الگوریتمی که داره به صورت خیلی استاندارد خط به خط اون الگوریتم رو دنبال میکنه و اون کد رو مینویسه. اما اگه به صورت جنرال بگیم که چه کارهایی از دستش برمیاد، میتونم چند تا از کاربردهاشو بگم. شما میتونید از ChatGPT برای یاد گرفتن چیزهای جدید، نوشتن وبلاگ، نوشتن متن نامه، نوشتن ایمیل، شروع یه بیزینس، ایده گرفتن ازش، ایده خیلی خوبی به شما پیشنهاد میده، یا کمک به نوشتن یه مقاله، نوشتن رزومه و کاور لتر که خیلی مهمه و خیلی کمک میکنه تو این 2 مورد قبلی، و آماده شدن برای یه اینترویو میتونه از شما اینترویو کنه. مثلا شما یه برنامه‌نویس هستید، میخواید برید یه جا به عنوان فرانت اند استخدام بشید، میتونه از شما سوالای اینترویو بپرسه و شما باید جواب بدید. و خب میشه کدام ازش یاد گرفت که اصلا توصیه نمیکنم، پیشنهاد میکنم از سایتای دیگه و منابع دیگه ازش کد یاد بگیرین، چون میگم ممکنه اشتباه یه چیزی رو بگه به شما یا از یه روش اشتباه بهتون یاد بده.
خب بریم به صورت عملی توی لپتاپ نشونتون بدم که مثلا چه کارهایی میتونه انجام بده، چند تا سوال ازش بپرسیم. اما متاسفانه توی ایران کار نمیکنه، چون وقتی میخوای ثبت نام کنی یه ایمیل و یه شماره تلفن ازتون میخواد، شماره تلفن ایرانو قبول نمیکنه. اگه خارج از ایران دوست داشتین چیزی دارین میتونه برای شما فعال کنه، فکر کنم با ایمیل خودش و شماره تلفن خودش، و توی ایران هم بتونید ازش استفاده کنید. خب این سایت اصلی چت جی پی تی هستش به اسم chat.openai.com. بعد اینکه لاگین کردین، ثبت نام کردین، یه نکته جالب هم اینه که توی فقط چند روز چندین میلیون استفاده کننده یوزر جذب کردن که خودشون رکورد رو به عنوان شکستن در مقایسه با سوشل مدیا. خب توی صفحه اصلی که وارد میشین خودش یه سری مثال ها ورده که میتونین این سوال ها رو ازش بپرسین، مثلا بگی فیزیک کوانتوم رو برای من توضیح بده یا سری چیزهای دیگه، یا ازش بپرسی که مثلا 10 تا ایده واسه شروع یه بیزینس به من بده و این کار رو براتون میکنه. و توی ستون دوم قابلیت هایی که داره رو نوشته، و توی ستون آخر هم محدودیت هایی که داره، مثلا خودش توضیح داده که یه سری محدودیت ها هستش و نمیشه انتظار زیادی ازش داشته باشه. خب به عنوان سوال اول مثلا میتونیم ازش بپرسیم که آیا چت جی پی تی الان خودش میتونه به عنوان یه برنامه نویس سافت‌ویر انجینیر کار کنه و جایگزین این شغل‌ها بشه؟ خب سوالی که من پرسیدم کن چت جی پی تی ریپلیس سافت‌ویر انجینیر، خودش گفته که نه نمیتونه این کار رو کنه، محدودیت‌های وجود داره. حالا بریم مثلا سوال بعدی بپرسیم که چند تا ایده واسه شروع یه کانال یوتیوب بده به ما. همونطور که داریم میبینین داره جوابا رو مینویسه، خیلی عالی. مثلا میگه میتونید ولاگ بسازین واسه کانالتون، زندگیتون رو شیر کنین، واسه گیمینگ میتونه، کامیدی میتونه، و توضیح هم میده که مثلا اگه گیمینگ انتخاب کردی مثلا فلان چیز رو در نظر بگیر، بقیه کانال رو در نظر بگیر و نکاتشون رو یادداشت کن. به عنوان کاربری بعدی میتونیم مثلا یه متنی بهش بگیم که پلیجریزم رو حذف کنه یا کپی ادبی رو. و وقتی میخوایم مقاله بنویسیم خب از بقیه مقالات میتونیم استفاده کنیم، به رفرنس بدیم، اما نمیتونیم که اینان کپیش کنیم. مثلا میتونی یه متنی رو بدی بهش، میتونی یه متن رو بهش بدی و ازش بخوای تغییر بده تا کپی ادبی که داره، حق کپی ادبی رعایت بشه و دزدی ادبی نشه، یا همون پلیجریزم رو رعایت کنیم، استفاده نکنیم. خب من این متن رو دادم بهش، گفتم اینو تغییر بده و خب جوابش اینه، تغییرش داده. یا مثلا وقتی میخواین مقاله بنویسین، خودتون یه متن رو نوشتین، خب مثلا این متنی بود که من نوشته بودم، توضیح داده بودم چه مثلا توی شکل 3 فلان اتفاقا میفته و غیره و غیره، اما ازش خواستم که اینو بیشتر علمی تر و آکادمیک تر کنه تا توی مقاله خوشگل تر دیده بشه، مثلا استاد بخونه کیف کنه، و این متن داده به من، تغییرش داده، خیلی خوبه. من اصلا با گرامرلی چکش میکنم وقتی این جواب رو میده، واقعا متن خیلی خوبی میتونه بنویسه. و به عنوان مثال من ازش خواستم که یه دونه سی وی رزومه برای ما بنویسه، بهش هم گفتم که مثلا 3 سال سابقه کار دارم به عنوان سافت ویر انجینیر و این چیزا رو بلدم، خب فلان جا هم درس خوندم. هر چقدر اطلاعات بیشتری بدید رزومه بهتری و با دقت تری برای شما مینویسه. ببینیم حالا چیکار میکنه. خب میگه که من خوشحال میشم برای سی وی بنویسم، این یه نمونهشه، میتونی استفاده کنی. میگه که باید اینا رو پر کنی خودش، خب چون بهش ندادیم که اسممون چیه، آدرسمون چیه، شماره تلفن ایمیلمون رو ندادیم. بعد میگه سامری، یا همون توی تاپ مقاله اینو مینویسم معمولا. خودش به صورت پیش‌فرض فرض کرد که کامپیوتر ساینس خوندیم، حالا من نخوندم خب چون به عنوان سافت‌ویر انجینیر گفتیم، من الکتریکال خوندم. اکسپریانس هم خودش میاد مینویسه، قدم به قدم داره مینویسه. اون جایی که داخل پرانتز نوشته خب اونا رو ما باید پر کنیم، خودمون از همون میخواد که پر کنیم، آخرش مینویسه نشونتون میدم. بعد یه چیزایی هم مثلا خودش فرض میکنه وقتی شما اینا رو خوندین، یه چیز دیگه هم بلدین، خب اضافه میکنه خودش. واقعا میبینیم چقدر خوب توضیح میده، مثلا نوشته که فلان چیزا رو بلده، میتونه موبایل اپلیکیشن نمیدونم درست کنه، دلیور پروتکت درست کنه و همین اینا. بعد میاد اسکیلا رو مینویسه، توضیح میده. گیت مثلا، من هیچ وقت اصلا از گیت حرف نزدم، ولی اونی که مثلا این کارا رو بلده و سایت درست میکنه مشخص از گیت هم استفاده میکنه. خودش اومد اینو نوشته.
خب به عنوان سوال آخرم ازش میپرسیم مثلا یه نکته علمی رو به ما توضیح بده. What is the quantum physics؟ خب بریم ببینیم چه جوابی به ما میده. یه معلم خیلی خیلی خوبه تو همه زمینه. خب همونطور که دارین میبینین داره جواب تولید میکنه، میگه کوانتوم فیزیک به عنوان کوانتوم مکانیک هم شناخته شده، یه شاخه‌ای از فیزیکه که رفتار ماده و انرژی رو در لول خیلی پایین کوچولو مثلا مولکولی بررسی میکنه، رفتار الکترون ها و اتم ها و کلی اطلاعات دیگه که در مورد این داره توضیح میده. هر موقع هم دیدین کافیه مثلا میتونید استاپ جنریتینگ رو بزنید و دیگه استاپ میکنه، دیگه متن اضافه ای تولید نمیکنه. خب امیدوارم این ویدیو به دردتون بخورده باشه. زتسپیتی این بود. اگه سوالی در موردش دارین حتما بپرسین، سعی میکنم جواب بدم. اگه فکر میکنین توی این ویدیو چیزایی که توضیح دادم اشتباهی کردم، حتما بهم گوش زد کنین، بگین توی کامنت بنویسین که مثلا فلان جا اشتباه گفتم، چون منم تازه شناختمش، ممکنه بعضی جا اشتباه کرده باشم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.